الله الرحمن الرحیم. دوستان در پناه حفظ خداوند باشیم. هر انسان با سرنوشت خاصی به دنیا پا می‌نهد. باید وظیفه ای را به انجام برساند و پیامی را برساند، کاری را به پایان برساند. نه، آمدنت تصادفی نیست. آمدنت مقصود به دنبال دارد. هدف فرای راه تو است. کل را اداره بر این است که کاری را با دستان تو به جای برساند. انسان خلاق به جهان پا می‌گذارد و به زیبایی جهان می‌افزاید. ترانه اینجا، نقاشی دیگر آنجا. او با وجود خود رقص جهان را مضمون‌تر می‌سازد، لذت را افزون‌تر، عشق را شگفت‌تر و مکاشفه را نیکوتر پیش می‌برد. آنگاه که این جهان را ترک می‌گوید، جهان زیبایی از خود به جا می‌نهد. پس امید دوستان این مطلب شما را دشتان آمده باشد. امروز درسی که می‌خوانیم عبارت از درس دریافت جذر المربع اعداد مربع کامل با استفاده از تجزیه. یعنی با استفاده از تجزیه اعداد ما میتونیم جذر المربع اعداد را به دست بیاریم. به شکل ذهن مثلا ما عدد 4 داریم، میخوایم که جذر مربعش را پیدا کنیم. در اینجا 4 تجزیه قسمی که در درس‌های قبلی گفتیم 4 قابلیت تقسیم بر 2 را داره، پس 2 2 4 میشود و 2 قابلیت تقسیم بر 2 را داره، 1 2 2 میشود. پس 4 کس هست 2 به توان 2 تشکیل میشود. 4 مساوی و 2 به توان 2 که در نتیجه وقتی که جذر مربع میگیریم، مثلا در اینجا میبینیم که 4 جذرش هم میگیریم. در اینجا ای به این معنا هست که یعنی ما مثلا یعنی به این شکل که 2 به توان 2 وقتی که تا جذر میگیریم شه دوی ما مثلا 4 جذرش چون 2 به توان 2 دوی دیگه تا جذر 2 خلاص میشه، در نتیجه 2 را تشکیل میدن. حالا اگر مثلا جذر مربع عدد 9 را پیدا کنیم، در اینجا 9 را اول تجزیه میکنیم، 3 3 9 میشود، 1 3 3 میشه. یعنی 3 از توان 2 با وجود میاد که 3 2 دفعه که ضرب بخوره 9 را تشکیل میده. پس وقتی جذر 9 را میخواهیم که جذر مربعش پیدا کنیم، در نتیجه چی هست؟ 2 دفعه که یعنی 3 ضرب بخوره چی میده؟ 9 را تشکیل میده. پس جذر مربع عدد 9 ما 3 هست. و در اینجا عدد 36 را میخواهیم جذر مربعش پیدا کنیم. اول تجزیه میکنیم که قابلیت تقسیم بر 2 را داره، 1 2 2 8 2 16. باز 18 قابل تقسیم بر 2 را داره، 9 2 18 میشه. 3 3 9 و 1 3 3. 36 از اعداد 3 به توان 2 ضرب 2 به توان 2 تشکیل شده است که در نتیجه وقتی که ما 2 را ضرب 3 کنیم 6 میشه که 6 هم میشه 6 36. یا این دو دانه را که وقتی تا جذر کنیم اعداد 2 از بین میره، این دو را ضرب میکنیم چی میشه؟ در نتیجه چی را تشکیل میدهد؟ 6 را تشکیل میدهد که یعنی جذر مربع عدد 36 ما چی است؟ 6 میباشد. دیگه عدد 64 را میخوایم جذر مربعش پیدا کنیم. قابلیت تقسیم بر 2 را داره، 3 2 6 2 2 4. باز قابلیت تقسیم بر 2 را داره، 1 3 3 6 2 12. باز قابلیت تقسیم بر 2 را 16 داره، 2 8 16 میشه. 8 قابلیت تقسیم بر 2 را داره، 2 4 8 میشه. 4 قابلیت تقسیم بر 2 را داره، 2 2 4 میشه. و 2 قابلیت تقسیم بر 2 را داره، 1 2 2 که در نتیجه 64 از چند 2 تشکیل شده است؟ مثلا 2 به توان 2 2 به توان 2 2 به توان 2 که در نتیجه مثلا این وقتی که توان، چون ما جذر مربع میگیم از او خاطر توانای زیره ما 2 2 تا جدا کردیم و در نتیجه 64 وقتی که ما دوایش پس کنیم تنها 2 را ضرب کنیم 8 میده که یعنی جذر مربع 64 ما که 8 64 میشه پیدا میکنیم به این شکل. در نتیجه به خاطر باید داشته باشیم که
جذر مربع این اعداد را به این شکل باید ما به یاد بسپاریم. جذر مربع یک مربع یک ضرب یک مساوی به یک میشه. پس جذر مربع یک خودش یک است. جذر مربع دو است، دو ضرب دو مساوی به 4 میشود. یعنی وقتی که 4 میخوایم عدد جذر مربعش پیدا کنیم در نتیجه 2 است. و هم عدد مثلا 3 به توان 2 ما مساوی میشه به 3 3 9 که 9 رو وقت جذر مربعش تشکیل بدیم عدد 3 رو تشکیل میده. 4 به توان 2 4 ضرب 4 16 میشود. پس 16 جذر مربعش چند است؟ 4. اما طور 5 به توان 2 5 ضرب 5 25 میشود. در نتیجه 25 جذر مربعش هست 5. و 6 به توان 2 مساوی میشه 6 ضرب 6 مساوی به 36 میشه که 36 جذر مربعش چی هست؟ 6 میشه. چون که 6 دو دفعه به خود ضرب میخوره که 36 هم میده. اما طور 7 که هست به توان 2 میشه 7 ضرب 7 49 و جذر مربع عدد 49 7 است. 8 به توان 2 8 ضرب 8 مساوی به 64 میشه و 64 جذر مربعش 8 است. 9 ضرب 9 ما که 9 به توان 2 است مساوی به 81 میشه. 81 جذر مربعش 9 است. و 10 مربع 10 ضرب 10 100 میشه. جذر مربع 100 ما چون 10 به توان 2 است 2 که جذر خلاص میشه برای ما عدد 2 را میده. و به این شکل جذر مربع اعداد را محاسبه میکنیم. و سلام.